وقتی شهرام همایون از کاسلیسی و گدایی اپوزیسیون به خصوص شزده کوزپت و دل پولی نجات و بقیه در دریوزگی واسه رهبران کشورهای خارجی به فغان میاد، صحبتی هم داریم با خود آقای شهرام همایون و ریاکاری ایشون، دو دوز بازی ایشون، همچنین سفر پربار آقای ابراهیم رئیسی به چین در روز اول و بستن 20 قرارداد با این کشور. قابل توجه، کاسلیسان غرب گلوبال تایمز میگه، میگه این سفر تمام توطئه‌های غرب و بر علیه ایران و پکن خونسا میکنه. همچنین از بدبختی های غرب خواهیم گفت، بریش براندازانه در بداغون هم خواهیم خندید. البته امریز کمیشه انجام میدیم دوستان عزیز، و خبرهای خوب دیگه و البته بد و هنه درمو واسه دشمنان ایران و ایران ستیزان. دوستان عزیز، حالا بریم تو کارش. سلام ایرانیان، سلام هموطنان در باکو، تالش، نخجوان، همزبانان در کشمیر، کشمیر قهرمان، واقعا ایول دارید شما، هندوستان، پاکستان، تاجیکستانی های عزیز، افغانستانی های گرامی، فارسی زبانان در سمرقند، بخارا، فرخانه، شیعیان کویت، بحرین، القطیف، جنوب لبنان، عراق، بچون حوسی، شیخ زگزاگی یارانش و سرتاسر جان، اونایی که صدای منو میشنون. دوستان عزیز، قبل اینکه شروع کنم چند تا توضیح خدمت شما بگم. اول اینکه من یک ارتش یک نفرم تو این میدان جنگ، من با هم کاری و همیاری و کمک های شما عزیزان داریم این مبارزه رو به پیش میبریم با کوی از مشکلات شخصی که خیلی از شما دوستان عزیز با اون آشنایید. بیماری صعب العلاج یکی از عزیزان که هر روز باید واسه درمانش این ورور رفت، شکار بار زندگی، اما ما سرباز وطنیم، این سر در راه سربازی وطن حاضریم فدا کنیم اگر لیاقتشو داشته باشیم. دوستان عزیز، مورد دوم، لطفا ما رو با لایک، کامنت، اشتراک گذاری کمک کنید واسه دیده شدن بهتر، واسه این که چشمای ایران ستیزان بلق در بیاد. همچنین یکی از دوستان لطف کردن و پیپل خودشون رو در اختیار ما قرار دادن. از دوستانی که در خارج کشور تشریف دارن و قصد همیاری دارن واسه به این حقیر و این برنامه واسه تداومش، آدرس پیپل رو من میذارم در یوتیوب، تلگرام و دیگه برای همیاری. قربون تو برم دوستان عزیز، الان بریم تو کارش. آقا شهرام همایون، این شهرام همایون یه جنسش فرق میکنه، یه مقداری آزاد اندیشتره. البته من فکرم از خیشان اون داریوش همایون باشه، یه زمانی استاندار اصفهان بود، وزیر اطلاعات بود، آدم با شرفی بود و به خاطر این جک جونورهای ایران ستیز تجدید طلب، خائن، وطن فروش، مبارزه بر علیه جمهوری اسلامی رو کنار گذاشت و من نگران ایران، من با این جک جونورها. اول یه خاک تو سرت، خاک تو سرت زیبا کلام. یکی از دوستان زحمت کشیدن این عکسه که خاک میریزه تو سر زیبا کلامو واسه ما طراحی کردن، دستشون درد نکنه، خرد کبوت هاج زاده. واسه خره باید محلول آب و خاک باشه دوستان عزیز. خب و این شهر ما یه مقدار آزاد اندیشتره، با شرفتره و جنسش با اونا فرق میکنه. نشون به اون نشون که هیچ جا دعوتش نمیکنن، نه سود انترنشنال، نه بی بی سی، نه البته خودش هم یک جنبش ما هستیم هم داشت که میگفت ما هستیم ولی سرزم نونوایا، ما امروز گرسنه ایم، نان میخواهیم. یادتونه دهه 80 بعد که چهار نفر میفرستاد سر نونواها. حالا میگفت اگر میخوایی برنامه ها تداوم داشته باشه بعد پول بده من، پول بده من. نون نون لندن 1000 دلار، آقای کرمانشاهی 500 دلار، آقای ما هم یه زمانی مشکلی این دکون بودیم متاسفانه. آقای نمیدونم شپرسوف 100 دلار، مثلا آقای بگ میرزا مثلا 500 دلار، آقای تیار بکر 92 مثلا 50 دلار. از این چیزا زیاد میگفت دوستان عزیز و دکونی داشت برای خودش. بالاخره این جریان فعالین سیاسی دیگه، سیاسی نه باید بشه که کاسبیه دیگه، اینا کاسبن، کاسب سیاسی هن. یعنی یه چیزی میگه از اون بر دل پولی نجات صورت حساب 10000 دلاری واسه من تو میفرسته، من دو قطره اشک ریختم واسه مرحوم پویا بختیاری، نمیدونم سه قطره اشک دیدم واسه
نمیدونم مسا خانوم، نمیدونم اون بر اینا صورت حساب منم از زیر رد میکنن نادرستا. گفتم کاسبن دوستان عزیز، اما شرم و مایون از این کاسلیسی دیگه آقا 16 کوزه پد نادرست و مشکل پول داری. این همه بابات مامان جونت از این وطن بردن خوردن لفتلیس کردن، این همه توی کازینو نادرست پلاس بودی، به هیچ کس رحم نکردی، حتی به دوست دخترت داداشت نمیدونم شندبن خودت گذاشتی و اینا. امروز میرن ملکج میکنن پیش مکرو، دل پولی نجات میگه من از آقا جان، آقا جان پشتم نگرفت اما مکرون جان پشتم گرفت. بعد مکرون جان سفیرشو میفرسته پیش آقای رئیسی، ملکج میکنه، رئیسی هم با یه دست میگیره پرتش میکنه استوار نامش اون بر. چی شد پس مکرون جان که نتونست بازم جای آقا جانو بگیره؟ جریان چیه؟ یا مثلا اون حامد اسماعیلیون که با خون زن و بچهشون هواپیمای تراژدی هواپیمای اوکراینی کاسبیشو به راه انداخته، یا اون مستراوشور اون پرستو کیه نازنین بنیادی مستراوشور کلیسای آمریکایی و چی میگن سیغه تام کروز، سیغه تام کروز، بعد که تنبیهش کردن گذاشتنش به مستر اوشوری. اینا همه به دریوزگی. شهرام همایون میگه اینا قدرت نمیاره. آقای خمینی کی رفت نمیدونم گردن کچ کرد پیش نمیدونم رئیس جمهور فرانسه، نمیدونم وزیر خارجه کدوم کشور. قدرت از مردم میاد. مردم هم که روز 22 بهمن اومدن تو خیابون مشت محکم میزنن توی نفت 16 کوزه‌پرت که پت شده هم خزر. مردم هم که این ورن. اتفاقا آقای شهرام مامای این که اینا شیف میکنن اون وقت، چون که چی؟ حامی مردمی ندارن، میخوان حامی خارجی گدایی کنن، نشون به اون نشون که تویی که سلطنت طلبی، تویی که شخصیت کوزپت را میشناسی، تویی که زمان شاه هم بالاخره جوون بودی دیدی بابای این ملعون هم اینطوری بود، بابای این ملعون هم نگاش به اجنبی بود، اجنبی باباش بردن اینو گذاشتن جاش، نمیدونم برنه مصدق کودتای آژاکس را انداختن که اینو از ایتالیا بیارن ایران، ساکش چمدونش هی دستش بود. چرا؟ چون پشتوانه مردمی نداشت. جایی که مردم نیان پشت سرت مجبوری بری دریوزگی کشورهای غربی رو بکن، بری نمیدونم با جاستین ترودو لاس بزنی، بری نمیدونم با مکرون، مکرون جان به جای آقا جان. ای نادرس ها. خب و این از نداشتن طرفدار و به قول معروف پایگاه اجتماعی دیگه. وقتی پایگاه اجتماعی ندارن مجبورن برن دریوزگی کنن. البته بیشتر هم خودشو میدونن هیچ پخی نیستن. دل پولی نجات تو اون فایلایی که عدل علی ازش به قول معروف هکر خب گفته بود، زنگ زده بود گفته من میدونم اینجایی نمیام، به فامیلاش گفته بود و شما را هیچ وقت از نزدیک نمیبینم. اینا خودشو هم میدونن بدبختانه هیچ پخی نیستن. 16 مخل لنگان زنه هوا. بقیهش هم اون مریم سرهر که معلوم نیست سر اون نمیدونم اون شوهر مفقود سرش چی آورد. این سرهر خیلی کارش ناشوره. بقیهشون هم همین. الان بریم صحبت اول این آقای شهرام همایون که بعضی ها بهش میگن شهرام شالاتان، اما به نظر من رگه هایی از غیرت و تن پرستی هرچند خفیف، هرچند اونم بعضی وقتا پرچم فروشی خاک فروشی چیزام بگذاریم، اونم تجارت خودشو از این راه داشت، از این کاسبی سیاسی، ولی حداقل مثل ایلا با تجزیه طلبان هش و نش نداره. من ندیدم البته با حسین بر و اینا هم اینا پانبلوچان اینا با تجزیه طلبان. حالا سایه روشن دوستان عزیز دیگه. خب اینو صحبت ها رو اول گوش بدیم دوستان عزیز. در سال 50 چقدر پیر شده اما سال 1400 گفت مگه میشه من برگردم امسال از اطرافیان خمینی که برن با این وزیر خارجه با این نمیدونم رئیس جمهور ملاقات بکنن؟ شما فکر میکنید این امتیاز برای یک انقلاب؟ ما میریم توی راه روی رد بشیم وزیر خارجه مثلا فلانجا میاد رد بشیم ما قول میشه یه عکس با هم بگیریم، عکس رو با هم میگیریم بعد با افتخار همه جا پخش میکنیم، افتخار ما اینه که بریم با وزیر خارجه فلان با... چه خبرتونه؟
خمینی تو خونهش نشست تو مفلاشاتو، نماینده وزارت کشور، نماینده رئیس جمهور فرانسه میومد تو خونه خمینی، خمینی رو میدید. بی بی سی التماس میکرد میومد بیاد باش مصاحبه کنه. خمینی دیدیم به توی استودیوی تلویزیون، قدرت دست جمعیت، دست مردمه. قدرت تو کاخ سفید نیست، قدرت تو کاخ الیزه نیست، قدرت تو این پارلمان. اون آقا افتخار شده، برگشتیم به دوره قاجار. دوره قاجار رجال مملکت افتخارشون این بود مرکب طبعی دولت فخیمه انگلستانن یا دولت روسیان. برگشتیم به همون دوره، رهبران سیاسی ما مسابقه گذاشتن برای رفتن به این وزیر خارجه و اون وزیر خارجه. ذکی، واقعا ذکی، اصلا باورتون نمیشه. افتخار میکنن ما رفتیم در مثلا با فلان سناتور، با فلان نمیدونم وزیر خارجه، با فلان. اگه میشه همچی چیزی، جرم ملاقات با اینو، باعث خفت، باعث سرفکندگیه، باعث سرشکستگیه. من نمیدونم، ما از تاریخ نمیخوایم درس بگیریم؟ کاخ سفید میخواد برای ما رژیم تعیین کنه، مکرون میخواد به ما حمایت کنه، ما رو کمک کنه، میخواد 70 سال زیان نکنه. حالا هی بلند شیم بریم در اتحادیه اروپا و در نمیدونم فلان جا و در فلان جا بشینیم بابا دنبال کارتون. افتخار ما شد اینکه نخست وزیر کانادا بیاد دست بکشه سرمون. چه بلای سر ما اومده؟ به امیرکبیر اومدن گفتن آقا شما میخواد بکشتت، پرچم روس رو بزن بالا سر خونت، گویی که به دست شاه ایران بمیرم بهتر از اینه که پرچم روس رو بزنم. صحبتی دارم با خود آقای شهرام همایون. همه حرفا درست آقای شهرام همایون، تو که میدونی اینا مستقل نیستن، مزدورن، پول کیان، پایگاه اجتماعی هم ندارن، ایران نگهدار هم نیستن، با تاییدیه طلبان هم هش و نش دارن، از بیگانه پول میگیرن، گوششون دست دیگرانه. میدونی اینا دشمن و کیان، به قول من دشمن کیان ایران هستن، پس چرا هنوز ایستادی اون سمت؟ چرا هنوز نمیدونم خودتو سلطنت طلب میدونی؟ از این کوزپت به دنبال چه میگردی؟ تو که میدونی قبل مرده ای توش نیست. خیلی ها همینطورن، تو این پارادوکس گیر کردن. البته ما هم بودیم خوشبختانه با سیلی حقیقت مواجه شدیم و کشورمون رو دوست داشتیم. اینا واسه آینده ایران خیلی کوچیکن، کوچیکتر از اینن که اینا چهار تا بز بشون بدی، حالا چه برسه مملکتی به بزرگی ایران، به اهمیت ایران. آقای شهرام همایون همه حرفاتو درسته، ولی الان شما جایی نشستید، جایی قرار دارید که پارادوکس داره با صحبتات. جمهوری اسلامی هزار عیب داره، هزار مشکل داره، ولی لااقل بیاییم واسه مسائل کلی و به قول معروف مسائل کلان ایران، به قول داریوش همایون این مبارزه بی نتیجه نمیدونم براندازی رو کنار بگذارید که فقط نتیجهش اسکل کردن چهار تا جوونه و به هم ریختن یا بازی کردن با فضای روانی جامعه است، با دروغ‌ها و شلتاق بازی‌هایی که در میارید، وگرنه خودتون میدونید کاری ازتون بر نمیاد. آخه بدبخت داره خودشا میدونن هیچ پخی نیستن، اما ادعا. ببین چقدر به خود معروف زیاده. اینم دوستان عزیز این فیلمو ببینید، سیرک نمیدونم محافظای 16 کوزپت ببینید. نفت شده هم قذر. بله، وقتی پدر بزرگ قرسو رو نمیدونم سرمنشه هیرمند میبخشه، پدر بحرین رو نمیدونم اونجا رو میبخشه، پسرم با تاییدیه طلبان میچرخه. به نام فدرالیسم، فدرالیسمت میر حلقت، فدرالیسم ما زمانیه مثل ایالات متحده، سه تا ایالت بود بقیه بهش پیوستن، گفتن آقا شما تو امور داخلیتون مستقل باشید اما زیر یک پرچم، ولی نه ملت کهن و سرزمین کهنی مثل ایران. این ما زمانی که مثلا استانداری باکو رو بیاریم به اون میگیم آقا فدرالیسم بد میدیم، ولی زیر پرچم ایرانی. بحرین با امید خدا دوباره برگردونیم، اونم مثلا میکنیم فدرال. آقا شما بیاید تو چیز داخلیتون مستقل باشید ولی زیر پرچم ایران. و جاهای دیگه
اون مال اون زمانه، نه کشور کهن و قدیمی مثل ایران با 7000 سابقه تاریخی و تمدنی. نادرست ها، شما حتی درک درستی از تاریخ و سیاست ندارید. خاک تو سرت زیبا کلام، خرد کپوت هاک زادم. نادرست قرش ماله. خب اینم از این قوی کردن براندازان در به داغون. دوستان عزیز بیا این صحبت های این چقل زیرسری رو بشنویم. خالد عزیزی، حزب دموکرات لو در تجربه زورا حزب تجزیه طلب دموکرات دموکراتی خویل شورای ملی مقاومت دابوین لقل مجاهدین توافق اکمان هبو لشورای ملی مقاومت اویش احتراف به خود مختاری کردستان بو او سرده بو ایم سنده چی مهمه استالو وقت ولا ماوی تسل سال تسلو تن سالی رابردو ده زور کس هن لنیو اپوزیسیونی کماری اسلامی یا مخالفینی کماری اسلامی تنانت تحملی و ذاکن آقا همه خواهننی و ای اپوزیسیون در بس خواهنه. خب میگه ما با توفالای خلق بر سر خود مختاری بخوانی تدیه ایران ساخت و پاخت کردیم دیگه. فکر کردید علیکی این مردم امسال 22 بهمن بیشتر از هر سال اومدن و زدن تو دانه این نادرس ها و هنوز گرگیجه گرفتن، نمیدونن اینو از کجا خوردن؟ به خاطر اینکه آتشخالای مثل اینا رو میبینن، حرامزادگان سیاسی مثل اینا رو میبینن، بی شرفا بی بوتهای مثل اینا رو میبینن. یه چیزم بگم دوستان، از بعضی از دوستان نمیدونم میگه امیدانا من میگم ده این نادرس مثلا در مورد نمیدونم سپاه قبلا میگفته گارد جاویدان، حالا میگه تروریست، قبلا میگفت نمیدونم مخالف انتخابات بوده و نمیدونم الان میگه آزادی بیان از این مزخرفات. آقایون هیچ، ما اشتباه کردیم که روی بی بوته ها بی ریشه ها حساب کرده بودیم. کسی که نه رو خود تن خودش نه خانومش نه زندگیش تعصب نداره، میخوای روی نمیدونم افکار سیاسیش تعصب داشته باشه، خیلی هر وقت هر کی بهشون پول بیشتر میده شیفت میکنن اون بر. اتفاقا نظریات اونوریش فقط به خاطر که چون زمانی زیر مجموعه این کوزپت بود، واسه اینکه بگه آقا من مهمم، شیفت کرد این ور که قیمت خودشو ببره بالا. اینا درست قیمت یه مقدار پول جلو جلو پرت کردن. و شما آقا اونایی که مخالفید، آقا بهترین کار ایزوله کردن ای آقایونه، این نادرسه، نادیده گرفتنه. این کیه که به قول معروف، حالا شما بگید چی گفته، این اصلا دیگه معنی از اعراب نیست، این خودش پر از تناقض. بری صحبتاش 4 ماه پیش 5 ماه پیش رو بالا بذارید، اصلا تناقضش میچسبه به سقف. این اصلا نقد کردن نمیخواد، این خودش جواب خودشه. وقتی هر بی بوته ای رو اهمیت میدید امی ازش در میاد، هر نادرسی رو دیگه. جریان لیبرالیسم نمیدونم این چی میگن، ایران گرایان لیبرال همینن که هر چیزی که میخوان خوشرخصی کنن واسه لیبرالیسم و گلوبالیسم و آمریکا. نمیخوام وارد این بحث بشم. شما میگه آقا کورش بزرگ، منم دوستش دارم. چرا؟ منشور حقوق بشر داد، مال لیبرالیسم و منشور حقوق بشر. هر آن چیزی که دارن به قول معروف میخوان خودشون رو وز کنن به لیبرالیسم دیگه. پایی پوز ایرانگرایی باد هواه، هیچش ایرانی نیست، خودشون ایرانگرا میدونه. ایرانگرایی فیک پشمکیه، این ایرانگرایی آریتیه. امثال هدایت و تقی‌زاده و نمیدونم اینا هر موقع نمیدونم غربی ها رو میدیدن آبل لولو چشون میافتاد و جریانات داخل ایران نفرت انگیز و کراهت میدونستن. اینا هم خودشون نمیدونم ایرانگرایان باستانگران میدونن. اصلا دوستان عزیز اینا معلی از اعراب نیستن، اینا زندگیشون پر از تناقض و شیفت کردن و بادی به هر جهت بوده. کاسبن اینا، شهرام همایون اینا هم ایرانگرایان سکولارن دیگه. ایرانگرایان سکولار مفهومی جدید در 100 سال اخیر غربی ها درست کردن در مقابل جریان فرهنگی نمیدونم تاریخی اسلامی ایرانی و اونو میزدن تو جریان تو سر مذهب. خودشون هم هیچ پاخی نبودن، یک ساعت در مقابل بیگانگان مقاومت نکردن.
ارزه مملکت نگه داشتن هم نداشتن، هر وقت یه تیکه رو حراج میکردن میدادن. اونی که الان زده تو دهن لیبرالیسم گران مذهبیه، واسه همین پولا و نوچگان واق واق میکنن بر علیه دینداران و مذهبی ها. اینا رو دوستان، این بی ریشگان رو نادیده بگیرید. بگذاریم دوستان، آقا سفر ابراهیم رئیسی به چین بعد از 2 دهه دستاورد مهمی، اتفاق خیلی مهمی بوده. و این فیلم رو ببینید، استقبال رسمی در ساختمان کنگره ملی خلق چین، این چند ثانیه رو ببینید. محور کار دارد این نخستین سفر با پروتکل های دولتی یک رئیس جمهور ایران به چین پس از 20 سال است. یه هیئت عالی رتبه برده، حتی رئیس بانک مرکزی رو همون کنار گذاشتن اتفاقی که در روابط با روسیه افتاد، در کنار گذاشتن دلار و اتصال بانک‌های روسیه با ایران، همین اتفاق میخواد در رابطه با چین هم بیفته. و همون پیمان بریکس که مهمترین کارش کنار گذاشتن دلار در روابط بین این کشورهاست، ایران هم داره به این چرخه متصل میشه. دوستان عزیز، 20 سند همکاری میان مقامات عالی رتبه ایران و چین در حضور آیت الله رئیسی و شی جین پینگ به امضا رسید در روز اول. روز فردا هم این سفر ادامه داره دوستان عزیز. تفاهمات همکاری در زمینه مدیریت بحران، گردشگری، ارتباطات و فناوری اطلاعات، محیط زیست، تجارت بین الملل، مالکیت معنوی، کشاورزی، صادرات، بهداشت و درمان، رسانه، ورزش، میراث فرهنگی از جمله اسناد امضا شده میان مقامات دو کشور هستند. و همچنین مهمترین هدف اجرایی شدن توافق 25 ساله بین ایران و چین. یه مقدار چینی از ایران ناراحتن، ما جریانات غربگرا بد وجهی از ما ساخته بودن، از ایرانی که قابل اعتماد نیست و هر موقع غربیا بیو بیو میکردن اینا و ملکج اره دو میکردن و سمت اونا، اونا هم توف تو دستشو نمیذاشتن و دوباره با منگ دول برمیگشتن پیش چینی ها. خب این نوع روابط باعث دلسردی و ناراحتی چینی شد که بزرگترین شریک اقتصادی آمریکا، ژاپن، کره، اروپا، کل ولات و از این رفتار منافقانه دولت لیبرال ایران ناراحت بودن. و این سفر ابراهیم رئیسی میتونه این اطمینان به طرف چینی بده که ما در نگاه به شرقمون و اون اقتصاد منطقه‌ایمون به شدت مصر و پایه‌کاریم و اومدیم که واقعا با شما کار بکنیم. بحث کوریدورها، یک کمربند، یک راه، نقش مهم ایران در این زمینه، همه اینا دوستان عزیز از دستاوردهای این سفر میتونه باشه دوستان عزیز. خب بعد نگرانی آمریکا از سفر رئیسی به چین. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا میگه چندی پیش آمریکا تلاشی هماهنگ برای تعامل با چین در مورد برنامه هسته‌ای ایران انجام داد، زیرا ما آن را چالشی برای هر دو کشور آمریکا و چین میدانیم. ما هیچ چالشی با چین نداریم. چالش ما با شما یانکیای بی پدر و مادر نادرست. ایران برای سیستم بین المللی چالش دیگری ایجاد میکند. سیستم بین المللی، وقتی میگن جهان آزاد بین المللی یعنی چی؟ هژمون ما. ایران هژمون اینا رو مورد هدف قرار داده و اینا هر چیزی که باعث برهم خوردن این هژمون، این نظم لیبرالیسم گلوبالیسم بشه نگران میشه. نگران باشی تا ور توپید نادرس ها. بعد میگه مهم است که جهان باید کاملا این مسئله را شفاف سازی کند که پیشرفت‌های هسته‌ای ایران تلاش برای صدور تروریست و شما اید نادرست و نفوذ بعد در منطقه و احتمالاً فراتر از آن چیزی نیست که هیچ کشوری باید تحمل کند. مطمئناً از که این چیزی حمایت نخواهد کرد. و به نوعی عرض می‌کنم که نگرانن. بلوک شرق داره خودش قدرتمند می‌کنه تو جنگ اوکراین، هم خود دیدیم همکاری‌های ایران و روسیه، چین و روسیه و زمستان فاجعه بار برای اروپا. هر روز اعتراض، اعتصاب های میلیونی، چند میلیونی هنه درمو. گلوبال تایمز، سفر رئیسی به چین خونسا کننده توطئه های غرب علیه تهران و پکن است. تارنمای روزنامه گلوبال تایمز چین در سرمخانه با عنوان رئیسی خوش آمدی ایران و چین بی اعتنا به رویکردهای آمریکا و غرب نوشت توسعه روابط میان چین و ایران از نوعی نیروی محرکه درونزا و قوی برخوردار است. به عبارتی دیگر در شرایطی که ایران برای تحت تحریم‌های شدید آمریکا قرار دارد و از دیگر سو چین هدف اصلی سرکوب استراتژیک
ایالات متحده است. توسعه روابط میان تهران و پکن میتواند تلاش‌های واشنگتن برای منزوی کردن ایران و چین را خنثا کند. ایران و چین سخت به هم دیگه نیاز دارند. تعمیق همکاری‌های چین و ایران میتواند تقلاها و توطئه‌های غرب علیه این دو کشور را خنثا کند. سخنگوی آمریکا می‌خواست هندونه بگذاره زیر بغل چین. نه درست. همچنین چین و ایران از سیاست‌های خارجی مستقل حمایت می‌کنند و قاطعانه از اصل عدم دخالت در امور داخلی در مناسبات بین‌المللی دفاع می‌کنند. اینم از نشریه گلوبال تایمز چین. آقا این اردوغان خدا زیر خدا کشته زیر مشته صد آتا ترکم ترک خورد ترکای برد ترکتل رو به قول معروف اینقدر ترکاش بزرگ بوده که ترکتل رو تراکتور توش دور میزنه. رئیس مرکز پیشبینی زلزله در منطقه‌ای که زلزله اتفاق افتاده بیش از 30 سد بزرگ کوچک نادرست‌ها روی گسله‌ها سد زدن وجود داشته که همگی ترک خوردن. همگی کار خدا خوش کردن عراق سوریه حتی جنگ داخلی سوریه هم ناشی از همین سدسازی‌ها و خوش‌سالی‌های بود که اردوغان ساخته بود. گرد و خاکی که در ایران به خصوص خوزستان من می اومد و که سونامی سرطان اومده همه به خاطر این زیر مشکلو اردوغان بوده که خدا تنبیهش کرد. البته ملت مظلوم ترکیه هم تاوان این نادرست را دادن. صد آتاتورک بزرگترین دریاچه مصنوعی موجود ترکیه را ایجاد کرده که 47.8 میلیارد متر مکعب آب پشتان ایستاده و به نوعی میگن این سنگینی روی گسل یکی از عوامل مهم شدت این زلزله بوده. به نوعی بالانس زمین و این سد به هم زده. بالانس پوستر و گسل رو به هم زده. این نادرست 47 میلیارد تن متر مکعب. خب هر هزار متر مکعب یه هر متر مکعب یک تن میشه. میشه 47 میلیارد تن شما بذاری یه گوشه. اینم دخالت در طبیعت دوستان عزیز. و اما قابل توجه ایران ستیزان مزدوران محمد منجل خلحمید اون نادرست فعال سعودی میگه حالا عربیشو گفته میگه من در کشوری زندگی میکنم که به خاطر یک خط توییت پیمانکار سعودی اینترنشنال میگه یک نفر در آن به 34 سال زندان محکوم شده است. همین کسی که این توییت را زده پدرش از علمای بزرگ عربستان است که توسط سعودی سالهاست به زندان افتاده و این گمال زیر مشکلو خلحمید این نادرست این مزدور محمد منجل تا حالا لام تا کام در مورد این چیزای این جنایت‌های حکومت سعودی خفه خون گرفته. اما در اون مسجد زرارش مسجد مکی در زاهدان با اون گزمه ها و نوچگانش هر روز دارن نفرت پراکنی و نمیدونم فرقه گرایی میکنن در سیستان بلوچستان و حرفایی میزنن که مثل حکایت امیدانا اینا نقیز خودشونو برید حرفای یک سال پیشش رو گوش بدید ببین اولای محمد منجل ابن مرجانه ها چه کار میکنه. قاضی شورای من اینو میبینم نادرست یاد قاضی شورای میفتم. این این انکر الاسمات و انکر الظاهر و انکر القیافه و الباطن. بله متن توییت ناصر القرنی فرزند عالم معروف سعودی در وطن من. بله این فرزند عالم سعودیه. آقا ایران خبر غرور انگیز دیگه بخونم. ایران دو نفکش دیگه واسه ونزوئلا میسازه. دو نفکش دیگه ما نفکش میسازیم ماشاءالله به اندازه شهری. شرکت صدرا میسازه اینو. البته روزنامه شرق هم غربگرا آمریکایی مثالی دارن میگن سیب همون زیر خودش میفته. من نمیدونم هر کی چطور پرش به این خاتمی خورده همه مزدور ایران ستیز خائن جاسوس سی آی ای مزدور محمد منجل مسعود اینترنشنال مزدورای ملکه مل لندن جدیدن چارز دست پا چلوف و بایدن و بقیه در صدای آمریکا رادیو فردان چرا اینقدر این جماعت خائن پرور بودن؟ پس ما یه مسئله داریم در لوری میگن کرم از درخته. کرم از درخته. کرم از خاتمیه.
کرم از تفکرشونه، کرم از اوناست دیگه که همچین کرموهای پرورش میدن که کارشون خیانت و وطن فروشی و پشت پا زدن به منافع ملی و هر که از پول بیشتر داد خرعون میشن. جاسوسا، خائنین، وطن فروشان همه از این طیفن دوستان. از کرم از درخته. بله خب دیگه فکر کنم کافی باشه و طولانی هم شد. قربونتون برم. اینم ببینید، این کرم از درخت، این که بغل گوش خاتمی در پایان فچ فچ میکرد، رئیس جمهور مملکت خجالت نمیکشه، این نادرست حالا زیرخواب اصلاح طلبان بود، ولی چرا بیاد بیخ گوشت اینقدر برات بد نزدیک بشه؟ زشت پرستیجت، پرنسیب نادرست. ببین پرچم تجزیه طلبان، همون که میگفت ایران همه چیزو از من گرفت. آقای شهرام همایون، چرا اینا رو نمیگی؟ تو ایستادی اونور، بازم در کنار اونایی با این حالا، میبینی چه جونه براین؟ پارادوکس این براندازانی که یه مقداری اسپیرون بالاخره شرفی یا عقلی یا چیزی وطن پرستی توشون پیدا میشه همینه. ببین پرچم تجزیه طلبان، قربون تو برم دوستان عزیز. آقا ولا بلا تلا ایران ما شتابان به سمت فر و اقتدار. دیدید که دشمنان ما هر روز زارتر، ذلیلتر، مزدورتر. مکرون جان، آقا جان و ایران مثل بولدوزر داره منو موانع از سر را بر میداره. تا تا بزن کنار، زیر دست با لهنشی شرتون بیاد گردنمون. سپاس از مهرتون، پیروز باشید.